my gosh, you won't believe what happened. Tell us everything. This is gonna be good. Hello, welcome to my channel. My name is Hassan. کنتاکی وزیر و قارچ خالی با سالن مجزا در دو طبقه هزینه شما عزیزان عجیب یارم افتادم توی سکولی
تمیز کنم تست کنم امروز من میگه بریم سنگ خب همه هرچی که مونمش کجا نه ترامیسو سرد کن بیشتر بستنی یخ در بهشت. کباب ترکی، کنتاکی و فیله و قارچ سوخاری با 2 سالن مجزا در 2 طبقه پذیرای شما عزیزان هستند. سالن پذیرایی در 2 طبقه قشنگه. یما الان خوب چی میداره دیگه فکر کنم همینی که تو اینجا بود.
خب من یادشون گفتم که آقای روشنی سلام. چیز چرا بسته؟